عزیزان من، این کتاب مستدرک الوسائل و مستنبط الوسائل مرحوم میرزا حسین نوری طبرسی رحمت الله علیه رحمتا واسعه هست، جزء 15 جزء 15 که در صفحه 173 ایشان باب وجوب بر الوالدین که احادیث و آیاتی که دلالت دارد که نیکوکاری و حسن معاشرت و نیکی کردن به پدر و مادر و احسان نمودن این واجب است و ترک آن حرام است. خب ملاحظه کنید عزیزان من، و نیکی به والدین، چه والدین آدم در قید حیات باشند و چه کسانی که والدینشان به رحمت الهی پذیرفتند، در هر دو صورت واجبه. در حیات با نیکی کردن، با احسان نمودن و تحفه آوردن و خدمت کردن و حرف شنوی کردن هست، و بعد از وفات با دعا کردن و اعمال خیر به جا آوردن و هدیه نمودن به ارواح آنها. خیلی خوب. ابو بصیر از ائمه طاهرین علیهم السلام روایت می کند که امام علیه السلام والدین را ذکر کردند، فرمودند که حقوق والدین اینقدر عظیمه که خداوند متعال فرموده و قضا ربک الا تعبدوا الا ایاه و بالوالدین احسانا. فرموده که اینقدر عظیمه حقوق والدین که بعد از حق عبادت خودش حقوق والدین را ذکر فرمودند. فرمود امام علیه السلام که والدین همان دو کسی هستند که خدا این چنین فرموده و قضا ربک، خدای تو ای مسلمان، خدای تو حکم صادر کرده الا تعبدوا الا ایاه، که بجز از او کسی را نپرستید، و بالوالدین احسانا، و او حکم صادر کرده خدای تو، خدای من و تو، پروردگار من و تو، خالق هستی، حکم صادر کرده که به والدینتان احسان بکنید، خوبی بکنید، نیکی بکنید. در گفتگو کردن نیکی، در نگاه کردن نیکی، در دست دراز کردن نیکی، در نشستن نیکی، در راه رفتن نیکی، در خوردن نیکی، در همه امور هدیه آوردن نیکی، در کارهای خانه را انجام دادن نیکی، دلشان را نرنجاندن و بلکه خواهششان را برآورده کردن، همه اینها نیکی کردن. خب راوی میگوید که من از امام جعفر صادق علیه السلام پرسیدم که خدا در قرآن کریم فرموده و بالوالدین احسانا، پروردگار امر کرده که نسبت به والدین احسان کنید، نیکی کنید، خوبی کنید. این معنایش چیست؟ مولای ما و شما قرآن ناطق بحر حقایق، امام مغارب و مشارق امام جعفر صادق علیه السلام فرمودن الاحسان ان تحسن صحبتهما، احسان این است که در صحبت اونها، در همنشینی آنها که در سایه اونها زندگی میکنی، این را به احسن وجه یک همنشین خوب باشی، یک کسی که همسایه خوب، همنشین خوب باشی، که در نشستن، برخاستن، بلند شدن صبح از خواب، در وقت نماز صحبت کردن، بعد از نماز وقت صبحانه، در بقیه روز در 24 ساعت که با آنها برخورد داری، نشست و برخاست داری، این نشست و برخاست تو به بهترین وجه باشد. به پدر و مادر نسبت به دیگران اونها اهمیتش کمتره، خواهر برادر اونها باید انسان حسن همجواری و همنشینی داشته باشد، او اولاد همچنین، همسر همچنین، اونها اهمیتش کمتره. اما نسبت به والدین بسیار امر شدید و امر محکمه. ولا تكلفهما ولا تكلفهما ان يسألاك شيئا هما يحتاجان الیه، و تو باید اینقدر حواست جمع باشد اونها هیچ وقت مجبور نشوند که یک چیزی که احتیاج دارن از تو طلب کنند، که من فلان دوا احتیاج دارم، مثلا کفش بابا کهنه شده، کفش احتیاج دارد، یا ایشان صبحانه دلش میخواد مثلا شیر بخورد، صبحانه دلش میخواد پنیر بخورد، صبحانه دلش میخواد نان گرم بخورد. درسته؟ این را مجبور نکن که اونها از تو طلب بکند. تو باید این قدر فهم داشته باشی، شعور داشته باشی که خودت بدانی که پدرم نان گرم دوست دارد، پدرم مثلا فلان شیرینی را دوست دارد در صبحانه، تخم مرغ دوست دارد، یا مثلا میوه دوست دارد، یا پنیر دوست دارد، فلان چیز، یا مثلا عسل دوست دارد. اون چیزی که دوست دارد مجبور نشود که او بگوید بیاورید، خود شما باید اونها را آماده بکنید. خب یا یک وقتی مثلا تلفن نو میخواهد، یا مثلا یخچال نو میخواهد، همه اینایی که احتیاج دارد
قبل از این که پدر و مادر طلب کند تو باید اونها را بیاوری. و این کانا مستغنیین، اگر چه اونها خودشان پول دارند، پدر و مادر ولو پول دارن وضعشان خوبه، تو بخر. تو صبر نکن که بله بگو پول داره خودش میخره دیگه به من چیه. تو بخر، تو بیا فراهم بکن و هیچ. بله پولشان هم در جیب خودشان باشه، مبارکشان باشه. الیس الله یقول، آیا نشنیدید که خداوند متعال در فرقان حمید قرآن مجید این چنین میفرماید لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون. شما به مرتبه نیکوکاری نمیرسید ای مسلمان، تو به مرتبه نیکوکاری نمیرسی مگر که خرج کنی و انفاق کنی از اون مالی که دوستت داری، اون مالی که عزیزه، اون پولی که عزیزه، آن مالی که عزیزه، آن غذایی که عزیزه، آن لباسی که عزیزه، اون را از اون در راه خدا بگذاری. و چه موردی بهتر از پدر و مادر که اون پول عزیز را که دوست داری و زحمت به دست آورده ای، یا اون غذای خوب، بسیار غذای خوب و لذیذی را که خریده ای میخوای خودت بخوری، بگذار مادر بخورد، بگذار پدر بخورد. ثم قال ابو عبدالله علیه السلام، بعد مولای عالم حضرت قرآن ناطق بحر حقایق امام جعفر صادق علیه السلام فرمودند و اما قوله اما یبلغن عندك کبر احدهما او کلاهما فلا تقل لهما اف. اگر فرمودن خداوند متعال در این آیه فرموده، ترجمه آیه اینه که اگر یکی از پدر و مادر پیر شد و شما خدا سعادت داد که شما در سایه پدر و مادر هستید، سایه اونها بر سر شما هست، یا هر دو اینا پیر شد، بله اینا پیر شد، بس به اینها حق نداری بگوی اف، حق نداری من اظهار ناراحتی بکنی از کلام اونها، از حرف اونها. امام جعفر صادق علیه السلام فرمود که خدا این را میگوید ان اضجراک فلا تقل لهما اف. اگر پدر و مادر شما را اذیت کردند شما حق نداری بگی که من ناراحت شدم. پدر و مادر اگر حرف بد زد، مادر اگر فحش داد، پدر اگر به شما حرف بد زد و نمیزنن پدر و مادر، این کمه. خب یک وقتی مثلا پیر شدن ناراحت، یک چیزی مثلا به سر مادر بد خورد، یک ناراحتی آمد، یک غضبناک شد، یک حرفی که زد، شما حق ندارید در جوابش بگی که من ناراحتم. اف یک کلامیه که من بگی که مثلا مثلا مانند اف، این معنی این که من ناراحت شدم. چهره‌ت تغییر بدین، نه. از زبان حرف بد جاری کنین، نه. حتی حق نداری بگی من ناراحتم، نه. شما حرف بد او زده، شما حق نداری در جوابش که من ناراحتم. شما بگید چشم، او گفت پدر سوخته، بگید چشم. او گفت که مثلا به شما فحش داد، به زنت فحش داد، راست گفتی مادر، من نوکرتم، بیا پاشو ببوس، بیا دستاشو ببوس، بله براش چای درست کن، براش ناهار خوب درست کن، درسته، براش هدیه بخر، بگو راست گفتی، درست گفتی، بله. نه باش کلکل نکن که بگو تو بد گفتی، من به خوب گفتم، شما بد گفتی، نه، بگو شما درست گفتی. حرامه که شما در جوابش را بدی. ولا تنهرهما ان ضرباک، و پدر و مادر اگر خواستن که شما را بزنند شما منع نکن، بگذار بزنن، بگذار مادر بزنن، بگذار پدر بزنن، چقدر شیرین. قال وقل لهما قولا کریما، و به اونها حرف خوب، همیشه حرف خوب، حرف محترمانه، حرف با محبت، حرف با لطف بزنید. قال یقول لهما، امام جعفر صادق علیه السلام فرموده این که پدر و مادر به شما حرف بد زد، شما در جوابش بگی غفر الله لکما، خداوند متعال گناه پدر و مادر مرا، پروردگار گناهشان را ببخش، پروردگار گناهشان را مغفرت بفرما، به اونها رحمت بفرما. بله، فذلک منک قول کریم، این یک قول خوبی. الله قولای خوب زیاده در دنیا، خدا گناهانشان را ببخشد، خدا رحمت کند، مادر جان دوستت دارم، عزیزمی، بیا برات یک دسته گل بخرم، خب از این قبیل حرفا. واخفض لهما جناح الذل من الرحمه، و خدا در قرآن کریم فرموده که مانند پرنده‌ای که خودش را پیش مالکش، کبوتر که مثلا میاد پیش مالکش خودش را ذلیل میکند، پرها و بالهای ذلت را از روی نرمدلی و مهربانی در پیشگاه اونا پهن بکن. که تو اگر مرغ بودی، تو اگر پرنده بودی، چطور پرهایت روی زمین پهن میکردی؟
این پرهایتان را خودت را ذلیل بساز پیش مادرت، پیش پدرت، ما خودت را ذلیل بساز، گردن کج بکن و مانند یک مرغی که اگر مرغ بودید پرهایت پهن میکردی، اونم از روی مهربانی، از روی دوستی، از روی محبت. خب بله، پس این امام جعفر صادق علیه السلام فرمودن که معنای این لا تملأ عینیک من النظر الیهما الا برحمه و رقه. فرمودن که همیشه که نگاه کردی به پدر و مادر، در چشمای تو باید در نگاه تو رحمت و نرمدلی و نازکدلی باشه. همیشه که به پدر و مادر نگاه کردی، ای خواهر جوان، ای برادر جوان، خوب گوش بکن، به پدر و مادر که نگاه کردی همیشه در نگاههایت چی باشد؟ رحمدلی و نازکدلی. ولا ترفع صوتك فوق اصواتهما، و صدایت را بر صدای اونها بلند نکن. ولا یدیک فوق ایدیهما، و دستت را بر دست اونها بلند نکن. یک چیز را که میدادی اینطوری نده، تقدیم بکن، اینطوری تقدیم بکن. ولا تتقدم قدامهما، و از اونها جلو نیفت.